سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به کانال من. این اولین ولاگ من است و خیلی خوشحال هستم که قرار است امروز با شما شریک شوم. اولین توقف امروز قهوه است. من همیشه قبل از اینکه روزم شروع کنم دوست دارم یک قهوه بنوشم. حس میکنم انرژی بیشتری میگیرم. خب حالا وقتش است طرف جیم برویم. مدتی است که ورزش بخشی مهمی از برنامه روزانه ما و باعث میشه هم حس بهتر داشته باشم. حالا میریم یکی از قسمت‌های مورد علاقه‌ام، خرید وسایل نقاشی. هر بار که وارد فروشگاه لوازم هنری میشوم واقعا حس خوب میگیرم و کل ایده های جدید به ذهنم میآید. و اگر اولین بار است که ویدیوهای من را میبینید، من مریم هستم، 21 سالم است و عاشق نقاشی، ورزش و ساختن لحظه های ساده و قشنگ زندگیم هستم. اینجا دکاندار یا صاحب مغازه جمع آوری میکرد برام، چون این لوازم خریدم و حرکت شدم طرف بازار. اینجا قسمت بازار کمرشل مارکت راولپیندی پاکستان است. خب میرویم به قسمت دخترها که خیلی علاقمندش است، جواهرات. خب دوستای عزیزی هم است جواهرات. این بخش مورد علاقه دختراست. خب دختری هم بخش مورد علاقه خودم. خیلی دوست دارم که بیشتر دیسکاونت داشته باشم. هر چقدر داشته باشم بازم فکر میکنم ندارم. پنجابی های پاکستانی در کامنت نوشته کنین که کدام دخترها زیادتر پنجابی خوش داره. خوش کنین دخترها. خیلی پنجابی های زیباست. بعد از یک روز طولانی، روز شلوغ، اینجا رستوران خوشم نامد. دیگر رستوران رفتیم. بعد از روز شلوغ وقتش است که یک غذای خوب بخوریم و کمی استراحت کنیم. خیلی گشنه شده بودم، واقعیت خیلی هم گرمی است ولی هیچ مزه نداشت. خب امیدوار هستم از اولین ولاگم لذت برده باشین. اگر دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نظرتان رو برایم بنویسید. ممنونم که تا آخر همراه ما بودید. تا ولاگ بعدی، خدا حافظ.